خب بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردان عزیز، امروز ما و شما چی میخوانیم؟ امروز ما و شما روز از پنجم MS ویندوز 10 شما می باشد و درس را که شما میخوانید در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر هستم. در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر هستم و استادی که شما را تدریس میکند به اسم امان الله بلخی. شماره تلفن هم 0799 74 03 19. اگر با ما در فیسبوک هم اگر سر زدین، یعنی فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی هستم. و امروز ما و شما که درس را که مورد مطالعه قرار میدیم به نام اپلیکیشنز هستم. اپلیکیشن 1. در نخست ما و شما چی را باید بخوانیم؟ کرکتر مپ را باید بخوانیم، یا بهش دیگه چی میگه؟ یا برش 4 مپ هم میگه. 4 برش میگه که 4 مپ. نمبر دو ما و شما چی میخوانیم؟ نمبر دوم ما و شما مت اینپوت پنل میخوانیم. سوم خود از این نوتپد میخوانیم و چهارم باید چی رو بخوانیم؟ MS پنت رو باید بخوانیم، یا برش پی برش هم میگه. پنجم اسنیپینگ تولز رو باید بخوانیم. همین قدر بر امروز کافی است که ما شما بخوانیم. در نخست یا کرکتر مپ یا 4 مپ، هر کدوم از که تو در رن کامند نوشته کنید. بیای اینجا در کجا میتونه که از رن کامند هم اینجا نوشته کنید که چه 4 مپ. انتر کلیک کنی همین 4 مپ برات باز میشه. یا یکی بیا در کجا، یعنی اینجا در بالای سرچ بیا اینجا نوشته کو چه نوشته کو، اینجا نوشته کو کرکتر مپ. اینجا نوشته کو که کرکتر مپ اینجا ظاهر میشه. بالای زمین کلیک کن. هر نوع سمبولی که شما بخواین در داخل این زمین کرکتر مپ هست. انواع و اقسام چه سمبول ها. این بیلدینگ 1 بیا، بیلدینگ 2 بیا. ما خواستم که اینمی علامت تلفن زمین نیاز شده، ایرو گفتم سلکت و ایرو گفتم که چی کاپی. آمدم در کجا؟ آمدم در رن نوشته کردم که WORD. زمانی که WORD رو من باز کردم، ما میخوایم که اینم اینجا اونمو علامت تلفن چیکار شده در من لازم شده، ایر گفتم پست. این زمین اینجا ایر میتونم که کنترل A بگیم و این زمین اینجا چیکار کنم؟ ایره کلان کنم. خواستین این دور مثلا شماره تلفن خود نوشته کنین، باز میتونین. فقط این میره انتخاب کو از این قسمت میتونه که زمین اینجا رنگم برش بدید. هر قسم رنگ خودت خواستی میتونی انواع و اقسام رنگ ها رو تو بریزی چیکار کنی؟ اضافه کنی. ای بود از چی؟ یعنی از کرکتر یا مو 4 مپ ما شما انواع و اقسام سمبول ها هست که شما باید هر نوع سمبول را خواستین باید دنبال کنین و داخل ای باید بگردین دیگه چه قسم سمبول نیاز دارین با طبق مورد نیاز خود دیگه پیدا کنین. محمد قسم کار داشتین.
خب ای بود از کرکتر مپ ما شما. مات اینپوت پنل. مات اینپوت پنل چیکار میکنه؟ بسیار مات که نوشته کنین اینپوت پنل خودش برای شما ظاهر میشه. حالا اینجا سعی کنین ما و شما چیکار میکنیم؟ اینجا نوشته میکنیم که 3 جمع شوه با چند؟ 3 جمع شوه با 3 مساوی شوه با چند؟ مساوی شوه با 6. سعی کنین اینجا تو خود نوشته منی، اینجا به صورت تایپی همه تو کامپیوتری خودش چیکار میشه؟ اینجا دم سر تایپ میشه. اگر تو خواسته اینو میره ایرزر کنی میتونی که ایرزر کنی و از نو بگی رایت مگه نه 336 نمیشه بگی 338 میشه. سیستم میتونی اندو کنی، مثلا سلیکت اند کنورت کنی. این دیگه همین قسمت رو سلیکت اند کنورت کنی چیکار منه دیگه تو مربوطی خودش ما میشه. این بود از مات اینپوت پنل. و دیگر نوتپد. نوتپد چیز است که انمی خودش که من انمی یک چیز تایپ کردم میتونین که انمی خودش یک نوتپد بگین. و دیگر فقط نوتپد شما فقط امیال برای نوت کردن فقط امی قدر بفهمین و بخیر که درس های شما پیش رفت، درس های شما که مهم شد باز بخیر همراه نوتپد مثلا ما و شما میتونیم که طراحی وبسایت و HTML یه دیگه پارم ما و شما بتونیم توسط نوتپد پیش ببریم. و حالا ما و شما فقط برای چی استفاده کنیم؟ We use notepad just for noting. just فقط بخش نوتینگ استفاده منی فعلا. ای بود از نوتپد. نوتپد را هم خوب بلد هستیم که چه قسم باز کنین در رن نوشته میکنین که نوتپد. باز نوتپد برای شما باز میشه. امیس پند. سعی کنین در رن بین نوشته کنین که MSPINT MS pen. زمانی که MS pen نوشته کردین برای شما چیکار میشه؟ MS pen باز میشه که در داخل خود MS pen ما شما بسیار انواع و اقسام شیپ ها داریم در داخل MS pen. و دیگه اگر خواستین که MS pen را باز کنین و میتونین در کجا؟ در اینجا پی برش هم اگر نوشته کنین پس می MS pen برای شما باز میشه. یا اینجا نوشته میکنین یا در کجا؟ یا در سرچ نوشته کنین هم برای شما پس همین چی باز میشه؟ همین MS pen. اگر پی برش هم نوشته کنین پس همین چیز برای شما باز میشه. میتونین که شما این زمین قسمت این رنگ رو بگیرین، این زمین رنگ سیاه مثلا چیکار کنین؟ این زمین اینجا کلان کنین. باز دیگه اینمی قسمت میتونین که مثلا چیم از اینجا بگیرم یک دانه قلب بگیرم که قلب شما خوشه. خب به خاطر از این کاری رو میگی کنترل زید و کنترل زید. اینمی قلب رو میگیری فقط اینمی اینجا چیکار میکنی؟ رسامی میکنی و از اینجا رنگ سرخ بالای زمین این رو میگیری رنگ سرخ. باز دیگه میتونین که در سلیکت مثلا سلیکت آل هست مثلا چه قسم سلیکت کنی و سلیکت نکنی. مثلا اینجا دیگه چیکار کنی؟ میتونی که در کل تکست بگیری نوشته کنی، روتیت کنی، ریلایز کنی و هورزنتال و مثلا ورتیکال باشه چه قسم. میتونی که اینجا انواع و اقسام از اینا رو بگیری که اینجا نوشته کنی. و بهتر است که اینجا من یک چیز نوشته کنم. سعی کنین که شما بین فقط این زمین قسمت بین این قسم یک دانه اینجا رسم کنین و یک دانه دیگه در پهلوش. یک دانه دیگر چیکار منین؟ در پهلوش رسامی کنین و ای رو بیارین در کجا؟ این در پهلوی است. در پهلوی از یک اینجا آوردین چی شده؟ اینه. باز از اینجا چیکار کنین؟ رنگ بگیرین، یک شره سرخ پر کنین و یک شره هم سیاه. باز این زمین اینجا سلیکت رو بگیرین،
هر دوی زیر چیکار کنین؟ سلکت کنین. زمان از یک هر دویش سلکت کنین، شیفت را زیر دیست خود بگیرین، اینجا نوشته کنین که مثلا هر چی خواستین. من این رزومه قسمت میارم، اینجا نوشته میکنم مثلا چی نوشته کنم؟ میرم نوشته میکنم که مثلا علی، مثلا هر چی که شما نوشته کنید. میتونید که شما اینجا خوب طبق دلخواه خوب لوکس رسم کنید. و درس امسپند بسیار درس چیست که ایر باز کدام روز دیگر میخوانیم، فقط امروز معرفی بوده. اسنپینگ تول. اسنپینگ تول امروز ما باید بخوانیم و دیگر یک چیز دیگر که بخوانیم که نمبر 6 بوده او کسته چیست؟ پرینت اسکرین است. پرینت اسکرین را ما باید بخوانیم. اسنپینگ تول سعی کنین که ما چیکار منم؟ این از اینجا اگر ما یک فایل را باز کنم، من میخوایم این زمین ساحه یک عکس بگیرم، میتونم که ما این قسمت بیایم چیکار کنم؟ اینجا نوشته کنم که اسنپینگ تول. زمانی که اسنپینگ تول آمد این قسمت ما دقیق میتونم که چیکار کنم؟ این زمین نیو بگیرم، این زمین قسمت کش کنم تا این قسمت عالی آمد. اما این اگر خواستم سیف کنم میگیم که سیف است، چی باشه؟ در صفحه دسکتاپ امی سیف شد به نام این زمین کپچر. آل سیکنید در صفحه دسکتاپ امو سیف شد. اما این کیفیت نداره، ما شما اگر خواستیم باید خب با کیفیت بگیریم، ما این در کجا امی قسمت را باز مونم، این از امی قسمت یک بار پرینت اسکرین را از کیبورد خود می فشاریم. زمانی که فشار دادیم پرینت اسکرین را، اینجا نوشته میکنیم چی؟ یا در رن اینجا نوشته میکنیم پی برش یا مو امسپند. این رو میگیم با داخل زی کنترل وی. این رو گفتیم داخل زی کنترل وی، باز چیکار میکنیم؟ از قسمت سیف این رو میگیم سیف. این هم باشه در کجا؟ در صفحه دسکتاپ. صفحه دسکتاپ که باشه این به نام زمین باشه، این هم سیف. اینا رو هم دیگه خلاص کردیم. ای بود کپچر و ای بود پرینت اسکرین. پرینت اسکرین باید چون باشه که بسیار با کیفیت میگیره، یعنی ما عکس را که بگیریم بسیار با کیفیت میگیره. خب اسنپینگ تول هم فهمیدین، مثلا پرینت اسکرین هم فهمیدین و اسنپینگ تول را خواستین یک نوعیت دیگه اش رو بفهمین، میتونین این قسمت را فقط عکس بگیرین که میتونین. خب شاگردای عزیز، درس ما برای امروز اینجا به پایان میرسد. باز بقیه درس ها را بخیر روزی بعد مورد مطالعه قرار